بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. روزتان بخیر و نیک باشد هموطنانی عزیزم. و اولین جمعه ماه مبارکی رمضان خوش آمدید. خداوند کریم در این روزهای بزرگ و خاندان هر یکی شما خیر و برکات عطا فرماید و همه بیماران شفای کامل عطا نماید. همه غریب و مسافران را در پناه عصمتش نگاه دارد. الها در تمام روی دنیا تنجی و آرامی و صلح و امنیت حکم فرما باشد. خداوند مهربان همه ما را به راهی راست، به راهی صراط المستقیم هدایت نماید تا اینکه پیروی فرموده های الله و رسولش باشیم. در این روزهای مبارک دست بر دعا می برداریم که آن شخصانی عزیز و معتبر و آن نفرانی مظلومی بیگناهی که در زندانها در عذاب و شکنجه قرار دارند، خدایا آهشان را قبول نمایی و به زودی آزاد نمایی. و به شخصانی که فرزند طلبند فرزندان صالح و صالحه عطا فرمایی و شخصانی که قرض دارند تیزتر از قرضشان نجات دهی. الحمدلله رب العالمین و الصلاة و السلام علی رسوله محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. پروردگارا عبادتهای ما را، آیتهای قرآن کریم خواندگی ما را و درگاهت قبول فرمایی. کم و کمبودی آن را عفو نمایی. از ثواب و ثمره آن ما را و گذشته های ما را بهره‌مند گردانی. صلوات و درود بی پایان بر روح پرفتوح حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم و آل و اصحاب و تابعینشان فرستانی. الها مالکا پادشاها به رضای رحمت خود ما را نگری. خداوندا ظاهر و باطین ما را زیر رضای خود جمع داری. الها تفریقه و پریشانی و سرگردانی را از راه ما و تمام مسلمان ها دور گردانی. عفو و عافیت را قرین وقت ما گردانی. هرچی به بنده بخشی به رضای رحمت خود قرین بخشی. الها دلهای ما را از وسواس یوسوس فی صدور الناس من الجنة و الناس ایمن گردانی. الها زبانهای ما را به ندای فاذکروا الله ذکرا کثیرا گویا داری. الها ما را از یاد خود معزول مکنی و به قهر خود مقهور مکنی و به غیر خود مشغول مکنی. صلی علی محمد سیدنا محمد. صلوات بر محمد و به آل و اصحاب محمد. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین.
امروز خوشا غنیمت آیات و ختم قرآن. امروز خوشا غنیمت آیات و ختم قرآن. پاکیزه دار یا رب ما را ز جرم و عصیان. درهای فیض بگشا این دم بر روی مایان. از روی لطف سازی سیراب بحر غفران. ای خدا درماندگان را دست گیر. دستگیری از تو دارد این فقیر. دستگیری کرده از هیبت رهان هیبت ده از کمان و زخم تیر. قادرا پروردگارا پادشاها کردگار. حاجتی مایان همه این اهل مجلس را برآر. تو نظر بر جرم ما کرده مکن داخل به نار. از کرم ما را رسان بر جنتی دارالقرار. یا رب تو کریمی جمله را رحمت کن. قهری که کنی به کافر و مرتد کن. این جمله که حاضرند از پیر و جوان از رحمت خود که بر همه رحمت کن. به علم و عمل بهشت رضوان مطلب. به علم و عمل بهشت رضوان مطلب. به روزه و به نماز ایمان مطلب. خواهی که پل صراط آسان گذری آزار دل هیچ مسلمان مطلب.